دوستان خوبم، سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکساپیست و زوج درمانگر. امروز میخوام درباره هایپرسکشوالیتی صحبت کنم. اینکه هایپرسکشوالیتی یا بیش‌فعالی جنسی چی هستش؟ آیا اختلال هستش؟ آیا نیاز به درمان داره یا نه؟ پس بعد در ادامه این ویدیو با ما همراه باشید. لطفاً اگر در یوتیوب ما رو فالو میکنید سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خب امروز قصد داریم که درباره هایپرسکشوالیتی صحبت کنیم. اینکه به صورت کلی هایپرسکشوالیتی یک تعریف بسیار دشواری هستش، چرا که هیچ تعریف دقیقی وجود نداره که چند بار رابطه جنسی در روز یک فرد باید داشته باشه تا ما اون فرد رو بیش فعال از نظر جنسی یا هایپرسکشوال بدونیم. در واقع توی محیط روانشناسی ما میتونیم بگیم یک چیزی که یک کوچولو از نرم خارج بشه رو میتونیم یک اختلال در نظر بگیریم که گاهن برای هایپرسکشوالیتی هم این اتفاق میفته. ممکنه که در هایپرسکشوالیتی مشکلاتی از لحاظ میل جنسی بیش از حد باشه یا مشکلی کلا در رابطه جنسی وجود داشته باشه، اما به صورت کلی همونطور که گفتم تعریف دقیقی وجود نداره که ما اون رو یک اختلال بدونیم. به همین دلیل ما اجازه این رو نداریم که قضاوت کنیم. پس باید بسیار مراقب باشیم در تشخیص خودمون که افراد را قضاوت نکنیم. اصطلاح افراط به نوعی قضاوت کننده هستش و غیر عادی در نظر غیر علمی در نظر گرفته میشه. در واقع مشخص نمیکنه که عادی یا نرمال چی هستش. ممکنه که اصطلاح وسواس بیشتر قابل درک باشه برای یک فردی که مشکل هایپرسکشوالیتی داره و همچنین با توجه به پیامدهای اجتماعی، رابطه‌ای و درون روانشناختی که برای خود فرد هستش. پس وسواس به نوعی ملموس‌تر هستش اگر بخوایم برای هایپرسکشوالیتی به کار ببریم. همچنین ممکنه که یک فرد از رابطه جنسی بیش از حد برای مقابله با افسردگی استفاده کنه یا اینکه برای اینکه صمیمیت رو در رابطه در واقع بخواد بیشتر کنه رو به رابطه جنسی بیش از حد میاره. یکی دیگر از تشخیص‌های احتمالی که ما میتونیم برای در واقع هایپرسکشوالیتی در نظر بگیریم اینه که اون رو به عنوان یک اعتیاد رفتاری در نظر بگیریم، چرا که این اعتیاد میتونه واژه اجبار رو در واقع به نوعی توضیح بده و تفسیر کنه کلمه هایپرسکشوالیتی رو، چرا که اجبار اینجا به معنای باید هستش و در واقع به نوعی هستش که فرد نمیتونه که از رفتار خاصی جلوگیری کنه. پس به جای اینکه ما بخوایم قضاوتی به این نگاه کنیم، میتونیم با تعریف وسواس و یا یک اعتیاد رفتاری اون رو در نظر بگیریم. به دلیل کلیشه‌های اجتماعی که وجود داره به نوعی هایپرسکشوالیتی در مردان بیشتر قابل قبول هستش و حتی اگر مردی به صورت کلی هایپرسکشوال نباشه ممکنه خودش رو در واقع با افتخار یک فردی بدونه که رابطه جنسی زیادی رو دوست داره، ولی در زنا به دلیل کلیشه اجتماعی و به دلیل فرهنگ ممکنه که خیلی قابل قبول نباشه. به صورت کلی متاسفانه خیلی ممکنه که میل جنسی زیاد برای خانم ها در جوامع قابل قبول نباشه و اغلب ممکنه که همونطور که گفتم برای زنها اون رو نپذیرن. چند تا مورد رو ما میتونیم در نظر بگیریم که حالا یک فرد رو بخوایم در واقع هایپرسکشوال بدونیم. این که فرد در طول روز به حالا مدت 2 تا 5 بار مثلا در روز تماشای پورن بپردازه، خودارضایی رو انجام بده، از سایبر سکس ها استفاده کنه. یعنی چی؟ یعنی سکس تلفنی داشته باشه یا اینکه از برنامه‌های دوستیابی در واقع استفاده کنه برای برقراری رابطه جنسی. و مورد دیگه که حالا توی کشور ما نیست ولی توی کشورهای دیگه ممکنه در نظر گرفته بشه، فردی که تمام وقتش رو حالا یا بیشتر وقتش رو صرف استریپ کلاب ها در واقع در اون محیط ها میگذرونه، این فرد رو ممکنه که در واقع حالا باز هایپرسکشوال در نظر بگیرن.
حالا اینکه آیا بیش‌فعالی یا هایپرسکشوالیتی در واقع بیماری تلقی میشه یا خیر، همونطور که گفتم به دلیل عدم شواهد کافی هنوز توافق اونقدری وجود نداره که آیا هایپرسکشوالیتی رو ما باید یک اختلال در نظر بگیریم یا خیر. تا جایی که الان سازمان بهداشت جهانی در واقع هایپرسکشوالیتی رو جز اختلالات کنترل تکانه در واقع در نظر میگیره. در واقع ممکنه به صورتی ما بتونیم هایپرسکشوالیتی یا بیش‌فعالی جنسی رو در گروه اختلالات در نظر بگیریم که یک بازه زمانی 6 ماه از اون بگذره، فرد به صورت مکرر و دائما تخیلات و انگیزه های جنسی داشته باشه در واقع و حتی خودش و دیگران رو در معرض خطر قرار بده و همینطور در واقع زمینه شغلی و زندگی اجتماعی و شغلی فرد اختلال ایجاد کنه. همینطور یک نکته مهمی رو که باید در نظر بگیرید، این رفتارهای بیش از حد جنسی نباید به دلیل مصرف بیش از حد مواد مثلا کوکائین و یا دیگر انواع موادی باشه که باعث میشه تستوسترون و در سطح بدن افزایش پیدا کنه و میل جنسی رو در واقع افزایش بده. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که این ویدیو هم آموزنده باشه. لطفا نظرات خودتون رو برای ما بنویسید. اگر در یوتیوب فالو میکنید لطفا سابسکرایب کنید. ممنونم.